سلام، من نرگسم و اینجا دنتروپیه. قرار بود که یه پادکست در مورد پایان دوره دانشجویی زهیر و کلا رشته دندون پزشکی داشته باشیم. امروز اومدیم که این کار رو انجام بدیم. سلام و درود، من زهیرم، دانشجو سال آخر دندون پزشکی گیلان و خوشحالم که میتونم این پادکست رو بگیرم. نرگس جان دوست عزیز من لطف کرده امروز اومده اینجا، قراره یه سری سوال از من بپرسه که امیدوارم بتونم به خوبی بهشون جواب بدم و این پادکست به درد شما هم بخوره. خب خودت یکم بیشتر واسه ما معرفی کن. خب من زهیر جعفری ام، 24 سالمه، متولد 78م، 18 سالگی کنکور دادم، همون سال اول قبول شدم، بچه شاهینشهرم هستم، استان اصفهان، رشت درس میخونم. دیگه چی باید بگم؟ دیگه این که چی شد رشته دندون رو انتخاب کردی؟ کلا هدفت چی بود؟ از قبل به این رشته علاقه داشتی یا نه؟ خب راستشو بخوام بهت بگم، من به خاطر پول اومدم دندون پزشکی. نه چرا پول خیلی زیاد باشه چرا؟ یعنی دبیرستان که بودیم وقتی فهمیدیم کنکور چیه، خب 3 تا رشته تاپ همیشه بوده تو این چند سال اخیر، داروسازی، پزشکی و دندون پزشکی، که من از همون اول می‌خواستم دندون پزشکی قبول بشم و خدا رو شکر شدم. ولی بعدش که اومدم دانشگاه این یکم عوض شد. یعنی حس می‌کنم که اینکه تو بخوای به خاطر پول یه کاری رو انجام بدی درست در نمیاد دیگه. یعنی شاید به اون پول برسی ولی یه جورایی درست نیستش به نظرم. خب در مورد رشته‌ت به نظرت چه جور رشته‌ایه؟ انداز سختی و اینکه ارزش داره خوندنش؟ ببین دندون پزشکی رشته خوبیه با شرایط اقتصادی که ایران داره، به نظرم جزو رشته‌ایه که میشه روش حساب کرد همچنان. ولی اون چیزی که به دبیرستانی‌ها گفته میشه که یه دندون پزشک نشون میدن با کراوات میره تو مطبش بدون اینکه چروک بیفته رو لباسش پولشو در میاره، اینطوری نیستش. اتفاقا رشته پر استرسیه مثل همه مشاغل دیگه، ولی رشته خوبیه و البته سخته. حالا برعکس چیزی که بقیه فکر میکنن که نسبت به داروسازی و پزشکی چون حجم مطالب تئوریش کمتر رشته آسان‌تریه، اینطوری نیستش به نظرم. ولی خب فایده عملیش بیشتره، طبیعتا ممکنه یه مقدار آسان‌تر کنه کارو. خب میخوام که برای بیننده‌ها توضیح بدی در مورد بازار کار این رشته و آینده‌ای که داره. ببین راجع به دندون پزشکی این که بازار کارش چجوریه من نمیتونم نظری بدم چون هنوز واردش نشدم، ولی پتانسیلاش و جاهای خالیش بیشتر از پزشکیه، اینو میدونم. هرچند من کلا مخالف مفهوم اشباع شدنم، به خاطر اینکه من همین الان دوستایی دارم که پزشک شدن اخیراً و الان دارن کار میکنن، جا واسهشون هست، کار واسهشون هست. الان اگه بدونی ظرفیت‌های دندون پزشکی هم دارن زیاد کردن. دلیلش اینه که با کمبود دندون پزشک مواجهن و به نظر من اگه کارت درست باشه بالاخره جاتو پیدا میکنی. اینجا نشد یه کشور دیگه، یه شهر دیگه، هر چی. راجع به درآمدش هم که گفتی، حالا اینو من از یکی از استادام شنیده بودم. استادم میگفتش که دیگه الان مثل قبل نیستش که دندون پزشک یک سال بتونه خونه بخره. مثلا 10 سال پیش، 15 سال پیش شاید یه پزشک، یه داروسازی پزشک، یه دندون پزشک میتونست با درآمد چند ماهش مثلا یه آپارتمان بخره. الان به اون شکل نیست. خب میدونیم تورم رفته بالا، خیلی مشکلات دیگه هست، ولی خب اونجوری هم نیستش که حالا شاید خیلی نشون میدن که ما خیلی بدبختیم. دشواره خیلی هم جای خوبیه. اینجوری هم نیستش. به نظرم میتونه درآمد خوبی داشته باشه و این فقط راجع به دندون پزشکی صادر نیست. به نظرم شما هر کاری که بکنید، اگه توش سعی بکنید کیفیت رو رعایت بکنید، خدمات درست حسابی بدید، به نظرم به پول میتونید برسید. خب زهیر یه سوال، این که تو دوران دانشجویی خودت خارج از محیط دانشگاه مشغول به کار دندون پزشکی شدی یا نه؟ چون شنیدم که خیلی‌ها این کارو انجام میدن. ببین خودم مشغول به کار نشدم چون حس کردم که تا وقتی مدرکمو نگرفتم جای من اونجا نیست. ولی آره یه سری هستن که کار میکنن. البته الان یه مقدار قوانین سختگیرانه تر شده، یکم گیر بیشتری میدن به کسایی که مدرک ندارن و دانشجوان، ولی امکانش هست. اتفاقا خیلی این سوال از من میپرسن که میشه کار کرد، نمیشه کار کرد. میشه کار کرد، ولی من ترجیح دادم که این کارو نکنم به دلایلی که خودم داشتم. چون دوست داشتم وقتی مدرکمو میگیرم و در واقع کوالیفای میشم، یعنی
تایید شده که من این دوران رو گذروندم برم سر جام کار کنم. اینجوری که بری همینجوری بخوای بدون مدرک کار بکنی از نظر من یه جوریه، به خاطر همین من این کارو نکردم. خب بچه‌ها تا اینجای پادکست چطور بود؟ اگه دوستش داشتید براتون مفید بود لطفاً لایک و سابسکرایب کنید، شیر کنید با دوستایی که میخوان دندون پزشکی قبول بشن. اگه نظری دارید توی کامنت ها بهم بگید و برای اطلاع از آپلودهای بعدی روی زنگوله کلیک کنید. خب دوست دارم یکم در مورد تجربه دانشجو بودنت بدونم. کلا این دوران چطور گذشت؟ خوب بود نبود؟ به عنوان دانشجوی دندون پزشکی یکم واسمون توضیح بده. واسه جواب به این سوالات میخوام یکم برگردم به عقب‌تر. من یادمه که 16 سالم بود، کلاس دوم دبیرستان بودم، شاهینشهر نشسته بودم، معلممون داشت یه چیزی رو میگفت، گفت کتاب فلان، یه کتاب تستی بود که خب معروف بود هنوزم هستش، حالا من نمیگم که تطبیق نشه. بعد من گفتم چی داره میگه؟ از هم کلاسی پرسیدم چی داره میگه، راجب چی داره حرف میزنه، این چه کتابیه؟ اون کتاب تسته. گفتم کتاب تست چیه؟ گفت آره این واسه کنکوره، مثلا باید کنکور تست بزنین اونا. یکم تحقیق کردم، همون روزا اوایل دوم دبیرستان بود که دیگه سالیه که کنکور از اونجا شروع میشه دیگه، دوم، سوم، چهارم که الان شده دهم، یازدهم، دوازدهم. از همونجا که فهمیدم چیه کنکور دیدم خب این میتونه یه نقطه عطف باشه، میتونه یه پلی باشه بین دبیرستان و زندگی بعدی من میتونم برم یه شهر دیگه استقلال رو تجربه بکنم، حالا به صورت نسبی، زندگی جدا از خانواده بعد از 18 سال. و از این نظر واقعا دانشجویی به نظرم تجربه خیلی خوبی میتونه باشه، آدمای مختلفو میبینی، یعنی یه مقدار وارد اجتماع میشی دیگه نسبت به دبیرستان. ببین کسی که میخواد یه رشته خوب قبول بشه معمولا باید بشینه تو خونه درس بخونه تو دبیرستان، اون ارتباطش رو از دست میده، ایزوله میشه یه جورایی. ولی وقتی میای تو دانشگاه خب یکم فضا بازتره. در هر صورت به نظرم خیلی تجربه خوبی میتونه باشه، آدمای مختلفو میتونی ببینی، چالش‌های تنهایی زندگی کردن به وجود میاد واسط، پسر و دخترا رو میبینن، دختر و پسر رو میبینن، چیزی که شاید واسه ما البته الان خیلی بهتر شده ولی واسه ما اجرای تابوه. خب یکم نرمال‌تر میشه این روابط و واسه آیندت میتونه به نظرم تجربه با ارزشی باشه. خب یه سوال اینجا پیش میاد، اونم اینه که شده تا حالا از انتخابت پشیمون بشی؟ مثلا با خودت بگی که کاش به جای این رشته میرفتم کلا حالا سمت یه علاقه دیگه هم، حالا هنر، رشته‌های ریاضی یا کلا توی شاخه‌هایی مثل پزشکی، دارو. سوال خیلی خوبی پرسیدی. ببین من که اصلا علاقه اصلیم ریاضی بود تو دبیرستان، خود درس ریاضی خیلی دوست داشتم، به خاطر این اصلا می‌خواستم برم ریاضی بخونم. اشیاء عوض شد و اومدیم این وقت. ببین پشیمون نیستم به هیچ وجه. درسته مثلا من الان دوستایی دارم که وارد بازار کار شدن چند ساله، یا اصلا درس نخوندن دیگه بعد از دیپلمشون، یا حالا رشته‌های دیگه خوندن و وارد بازار کار شدن و یه سرشون زنگ گرفتن، حتی حالا کاری ندارم. اونا خب مثلا ماشین دارن، نمیدونم یه کسب و کاری دارن، یه پولی در میارن، چیزی که من در حال حاضر ندارم، چون من همه این سالا درس خوندم. ولی هیچ وقت پشیمون نشدم، چون اینو میخوام رو به دوربین بگم. ببین درس خوندن فقط به این منتهی نمیشه که تو پول در بیاری. اینکه شما توی فضای آکادمیک رشد بکنی، حالا هر دانشگاهی میتونه باشه، یعنی کاری ندارم بهشتی درس بخونی یا کمبریج درس بخونی یا دانشگاه آزاد شاهرود، هیچ فرقی نداره. مهم اینه که تو میری توی اجتماع، توی کامیونیتی، یه سری آدم میبینی که رو تاثیر میذارن، طبیعتاً استادات، بچه‌ای که داری میبینی. نه پشیمون نیستم از انتخابم. اینکه نرفتم پزشکی و داروسازی که خیلی هم خوشحالم تازه، چون از همون اول گفتم، از همون 16 سالگی اون دوم دبیرستان اینا دوست داشتم که دندون پزشکی قبول بشم، که خدا رو شکر این اتفاق افتاد. یه موقعی شده به خودم میگم بابا این چه کاری دارم میکنم، 6 سال پیر شدم دیگه هنوز پول در نمیارم، بابا ولش کن بیا بریم یه کار دیگه بکنیم. ولی نه، در کل خداییش خیلی راضیم، هم به لحاظ موقعیتی که برام به وجود اومد با دانشجویی، همین که خوشحالم که دانشگاه رفتم. اینو باز رو به دوربین میگم، اگه مرددی بین اینکه دانشگاه بری یا نری، نفس دانشگاه رفتن به نظرم خوبه. نه اینکه دنبال مدرک باشی یا نه، ولی اینکه تو دانشگاه میری یه سری آدم میبینی که آخره یه رزومه علمی دارن، آدمای به درد بخوری، حالا شاید همشون نه، ولی بالاخره یه سری آدم پیدا میشه که اونجا به دردت میخوره. و نه اصلا پشیمون نیستم، خدا رو شکر. آره به نظرم، چون که خودم به تازگی وارد دوره دانشجویی شدم، دانشجو شدن باعث میشه که خانافا تو بزرگتر بشی، پیشرفت کنی و کلا یاد بگیری که
در کنار اون مشکلاتی که داری بزرگ بشی. به عنوان سوال آخر، میدونیم که رشته دندون رشته مورد علاقه خیلی از بچه‌هاییه که توی دبیرستان قرار کنکور بدن. میخوام بدونم که توصیه‌ات به این دسته بچه‌ها چیه و توصیه‌ات به اونایی که تازه وارد رشته دندون پزشکی شدن. توصیه‌ام والا همون چیزایی که گفتم. به بچه‌های دبیرستان اینو بگم که اون چیزی که بهتون نشون میدن از دندون پزشکی، داروسازی پزشکی، اون شکلی نیستش. همین چی قرار نیست اونقدر شیک و پیک پیش بره و تو اصلا هیچی نشو و پول زیاد و پارتی و این خبره نیستش. اینا سخته، رشته‌های سختیه و دوران سختیه کلا دانشجویی، چون همیشه مشکلات مالی وجود داره. و توصیه‌ام به دانشجوی دندون پزشکی اینه که سعی بکنن که علمی درس بخونن، چون خیلی پیش میاد تو دانشکده نقل قول میشه، فلان دکتر فلان تکنیک رو استفاده میکنه. خب بکنه، ما باید ارجاع بدیم به کتابای مرجع، به کتابای رفرنس. اونا چیکار میکنن؟ و منظورم اینه که کلا اگه آدم وارد هر داستانی میشه باید سعی کنه به بهترین نحو انجامش بده. ببین من گفتم علاقم ریاضی بود، ولی وقتی اومدم دندون پزشکی تمام سعیمو کردم که حداقل توی چند سالی که دانشگاهم یه چیزی یاد بگیرم، یه چیز علمی یاد بگیرم. اینجوری نشه که صبح برم دانشگاه ظهر برگردم هیچی هم نفهمم. اینجوری خیلی به نظرم جالب نیست. توصیه‌ام اینه که درستون رو بخونید و یه چیزی که خیلی مهمه اینه که اعتماد نکنید توی مخصوصا بحث‌های علمی. منظورم چیه؟ ببین اسم دانشجو روشه، تو دنبال دانشی، دیگه دانش آموز نیستی. به خاطر همین باید شک کنی به هر جمله‌ای که میشنوی و این شک باعث میشه که تو به یه یقینی برسی. بری سرچ کنی، ریسرچ بکنی، ببینی آقا این حرف درسته، اشتباه، این تکنیک درسته، کارایی داره نداره، و بعد استایل خودتو داشته باشی، استایلی که ناشی میشه از متون علمی، نه فلان دکتر فلان تکنیکو انجام داد. خب دستش درد نکنه، من چیکار کنم؟ من باید برم اون چیزایی که ثابت شده در حال حاضر رو در بیارم و به اونا عمل کنم. خب سوالامون تموم شدن. مرسی از تو که سوالا رو جواب دادی و تجربیات تو با ما در میون گذاشتی. ممنون از شما که تا آخر ویدیو همراهمون بودین. خوشحال میشیم که اگه نظری دارین تو بخش کامنت ها برامون بنویسید. مرسی از تو نرگس جان، متشکرم که امروز اومدی. نرگس دوست عزیز منه که بهم خیلی کمک میکنه توی همین تولید محتوا و از همینجا میخوام ازت تشکر کنم. همین دیگه، اگه ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک و سابسکرایب یادتون نره. برای اطلاع از آپلودهای بعدی روی زنگوله کلیک کنید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.